شما اگر فقط ملاک را محبت اهل بیت علیهم السلام بذارید، مرحوم شاه ایران او کدام ناصبی بود؟ محب اهل بیت علیهم السلام نبود؟ اهل بکا نبود؟ مجلس روضه نداشت؟ در روضه خودش شرکت نمیکرد؟ خود مصاحبه ویدیویی خود شاه ایران موجوده که خودش صریحا در زبان انگلیسی یک مصاحبه دارم، میگوید که من در جوانی یک بار در اینا شاید خیلی مردم خبر نداشته باشن، خودتان ببینید، ایشان میگوید که مردم فکر من به ظاهر مذهبی نیستم، خودش میگوید اما در باطن من خیلی مذهبی هستم. و خودش میگوید من در جوانی یک بار در یک جایی بود شنا میکردم، اونجا افتادم و در حال غرق شدن بودم، کوچیک بودم زمان پدرم. خودش گفت اونجا بله حضرت ولی عصر علیه السلام آمد مرا از آب بیرون کشید و دیگران نمیدیدن حضرت ولی عصر علیه السلام را، اما من میدیدم. دیگران هیچ کس نمیدید، ایشان مرا از آب کشید و مرا